در خانه خواب بودم، فهمیده که یک صبح چهار نفر پلیس آمد ما رو بسته کرد، آورد فهمیده در یک شهر دیگه در زندان برد. یک روز در زندان بودیم، فهمیده نمیمان که تلفن کنیم، دست بند زده در میدانهای فرانکفورت بودیم، یعنی میره خما آورد در افغانستان ما رو تا کرد. تقاضای ما از دولت آلمان در قدم نخستی است که در مورد پرونده ما و همکارایم تجدید نظر کنه. اگر نخواهد که عمل کنه، باز ما خواهان جبران خساره هستیم. اتریش نیز در کنار آلمان اقدام به اخراج پناهجویان نمود. کمیسار امور مهاجرت آلمان میگوید که خواهان روابط مستقیم با امارت اسلامی است و بازداشت پناهجویان اخراج شده از سوی نیروهای امنیتی امارت اسلامی در کابل. دولت اتریش با توجه به تغییرات امنیتی در افغانستان تصمیم به سرگیری روند اخراج پناهجویان افغان که مرتکب جرم شده اند گرفته است. اداره فدرال مهاجرت و پناهندگی اتریش اعلام کرده که این کشور در همکاری با آلمان به اخراج مشترک افغانهای مجرم از کشورشان خواهند پرداخت. این اداره تاکید کرده که وضعیت امنیتی در افغانستان تغییر کرده و در شرایط کنونی اخراج پناهجویان مجرم به صورت موردی مجاز است. این تصمیم پس از آن اتخاذ شد که آلمان در تاریخ 28 جولای 2023 28 افغان محکوم به جرم را به افغانستان اخراج کرد. این اخراج اولین مورد از زمان بازگشت امارت اسلامی به قدرت در سال 2021 بود. دولت اتریش تاکید کرده است که قصد دارد با برلین در زمینه اخراج مشترک افغانها همکاری نزدیک داشته باشد. کارل نهامر صدر اعظم اتریش در این رابطه گفت که وزیر داخله این کشور مدت هاست در حال مذاکره با همتای آلمانی خود درباره چگونگی حل مشکل اخراج به افغانستان بوده است. او افزود که اکنون مرحله بعدی این است که بتوانیم افراد را مستقیما به افغانستان یا سوریه اخراج کنیم. دولت آلمان برای انجام این اخراج ها به صورت غیر مستقیم و از طریق میانجیگری قطر با نمایندگان امارت اسلامی گفتگو کرده است. این مذاکرات به نظر می رسد در راستای تسهیل اخراج افغانهای مجرم و همچنین تامین امنیت آنها در افغانستان صورت گرفته است. این تحولات نشان دهنده تغییرات جدی در سیاستهای مهاجرتی کشورهای اروپایی به ویژه اتریش و آلمان در مواجهه با بحرانهای انسانی و امنیتی در افغانستان می باشد. در همین حال کمیسار امور مهاجرت دولت آلمان یوخایم استمپ اعلام کرده است که این کشور در حال بررسی گزینه‌های جدید برای اخراج مهاجران پذیرفته نشده افغان است و یکی از این گزینه‌ها گفتگوی مستقیم با امارت اسلامی می باشد. استمپ در این باره تاکید کرد که آلمان علاقه جدی به بازگرداندن این مهاجران دارد. در حال حاضر دولت آلمان روابط رسمی با امارت اسلامی ندارد، با این حال اخراج 28 مجرم افغان از آلمان برای نخستین بار از زمان بازگشت امارت اسلامی به قدرت در سال 2021 صورت گرفت. این اقدام نشان دهنده تغییرات در رویکرد آلمان نسبت به مهاجران افغان و تلاش برای مدیریت بحران‌های انسانی و امنیت در این زمینه است. سهیل شاهین رئیس دفتر امارت اسلامی در قطر در واکنش به این موضوع تاکید کرده که آلمان در این خصوص به طور مستقیم با آنها مذاکره نکرده و گفتگوها با میانجیگری قطر انجام شده است. در این راستا فریدریش مرس رهبر حزب دموکرات مسیحی آلمان که بزرگترین اپوزیسیون حکومت به شمار می رود از گفتگوهای مستقیم با امارت اسلامی برای اخراج اتباعی افغانستان حمایت کرد. این حمایت نشان دهنده تمایل سیاسی در داخل آلمان برای یافتن راه حل‌های جدید در مواجهه با بحران مهاجرت می باشد. بر اساس گزارش دویچه وله، برلین همچنین طی یک اطلاعیه رسمی خطاب به وزارت خارجه حکومت امارت اسلامی محدود شدن خدمات به کنسولگری افغانستان در مونیخ را که با وزارت خارجه امارت اسلامی همکاری دارد پذیرفته است. این اقدام به ویژه در زمینه تسهیل اخراج مهاجران پذیرفته نشده و ایجاد زمینه‌های قانونی برای تعامل با امارات اسلامی بسیار مهم است. این تحولات در کنار اخراج‌های اخیر و تلاش‌های آلمان و اتریش برای همکاری در زمینه اخراج مشترک افغان‌های مجرم نشان دهنده تغییرات جدی در سیاست‌های مهاجرتی این کشورهاست و به زعم بسیاری پاسخ به چالش‌های ناشی از بحران‌های انسانی و امنیتی در افغانستان به شمار می‌رود. از سوی دیگر 28 فردی که به جرم‌های مختلف از آلمان اخراج شده بودند
از سوی امارات اسلامی در فرودگاه کابل بازداشت شدند. اما در هفته جاری امارات اسلامی اعلام کرده است که پناهجویان مجرمی که از آلمان به افغانستان اخراج شده بودند پس از مدت کوتاه آزاد شدند. این افراد به دلیل تضمین کتبی ارائه شده از سوی خانواده هایشان مجددن به حیات اجتماعی بازگشته اند. به گفته یک مقام ارشد امارات اسلامی، این پناهجویان که در ابتدا در قید به سر می بردن مورد بررسی قرار گرفتن و سپس آزاد شدن. سهیل شاهین رئیس دفتر سیاسی امارات اسلامی در قطر در این خصوص اظهار داشت و گفته است که پناهجویان اخراج شده پس از آن رها شدند که خانواده هایشان به گونه کتبی تضمین دادند که آنان در آینده مرتکب جنایت در کشور نمی شوند. جمعه گذشته اولین پرواز حامل پناهجویان اخراج شده از شهر لایپزیگ آلمان به کابل انجام شد که توسط شرکت هوایی قطر ایرویز صورت گرفت. تعداد این پناهجویان اخراج شده 28 نفر بوده که همگی مجرمان محکوم شده از سوی محاکم آلمان بودند و حق ماندن در این کشور را نداشتند. برای این افراد حکم اخراج صادر شده بود و به همین دلیل سیاستمداران احزاب دموکرات مسیحی و حزب اتحادیه سوسیال مسیحی بایرن آلمان خواستار افزایش پروازهای اخراجی برای مهاجران شده اند. ما را غرض مصاحبه با پاکستان خواستند، با انترویو خواستند و در اینجا ما آمدیم، هزینه زیاد را متقبل شدیم، مصارف زیاد را در خصوص ویزا و مسافرت که اینه خیلی گران با ما تمام شده و ما در نهایت ما تقاضای ما از دولت آلمان در قدم نخستی است که در مورد پرونده ما و همکارایم تجدید نظر کنه تا دوباره شامل پروسه انتقال شویم. در صورتی که دولت آلمان باز نخواهد که با تعهدات خود در خصوص انتقال پناهجوی افغان به خصوص که به آلمان اینا رو انتقال پیدا میکنن، اگر نخواهد که عمل کنه، باز ما خواهان جبران خساره هستیم. در خانه خواه بودم، فهمیدی که یک صبح 4 نفر پلیس آمد ما رو بسته کرد، آورد فهمیدی در یک شهر دیگه در زندان برد. یک روز در زندان بودیم، فهمیدی نمیمان که تلفن کنیم، آورد فهمیدی در میدانوایی فرانکفورت دستبند زده، در میدانوایی فرانکفورت بودیم، یعنی میره قما آورد در افغانستان مانا تاکت، نماند که لباس خود جمع کنیم، نماند فهمیده که موبایل خود بگیریم، کامپیوتر خود بگیریم. بر اساس گزارش شبکه خبری الجزیره، قطر در این زمینه میانجیگری کرده و با حکومت آلمان و امارات اسلامی در این خصوص همکاری میکند. آلمان در حال حاضر هیچ گونه روابط دیپلماتیک با حکومت امارات اسلامی ندارد و تا کنون هیچ کشوری در جهان آن را به رسمیت نشناخته است. تحولات اخیر در زمینه اخراج و آزادی پناهجویان، تلاش های دولت آلمان برای مدیریت بحران مهاجرت و تعامل پیچیده با امارات اسلامی است. رفتم در ترکیه. در راه ترکیه دیگه خیلی وضعیت شدیم، در اونجا امرایشم چیزایش خیلی خراب بود، ولن گشنگی و تشنگی بیخی دیگه وضعیت ما بیخی خراب بود. اینطور در یک جای رسیدیم که با خودمان ما بیخی علق خوردیم از دست گشنگی که 2-3 روز ما بیخی گشنه ماندیم. رفتیم باغ باور کن که علق خوردیم ما بیخی، همین دیوالای ما کی بود که میرفت اصلا در راه رفتن نمیتون. باز رفتم دیگه، رفتم در 3-4 روز ما رسیدیم در ترکیه. ترکیه هم رسیدیم، در اونجا کار میکردیم، غریبی میکردیم. بعد از اون یک جای رفتیم که پلیسا خیلی ما را اذیت میکرد، هر روز هر وقت سر ما شاپه میزد، میامد ما را بگیره. از اونجا باز رفتیم، ما در یک دیگه فابریکه رفتیم، در اونجا خودمون کار میکردیم. یک وقت که پلیسا سر ما چاپه زد، گرفت ما را در اونجا. ممنون از این که تا آخر بیننده کابل پست هستید. اگر علاقمند آگاهی از اخبار افغانستان هستید، چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نموده و ویدیوهای ما را با دوستانتان شریک سازید.